در قلبم بود که با شما عزیزان در میون بذارم. آمی که به نام مسیح امشب از طریق پیغام خداوند اون نیازی که شما منتظرش هستید، نیازی که شاید با یک قلبی میخوام برم ببینم کلام خدا امشب چی میگه. نمیدونم گرداننده کیه، ولی میرم خداوند امشب با قلب من صحبت کن از طریق پیغامی که قراره در جلسه گفته بشه و دعا میکنم به نام مسیح که این پیغام قلب شما رو لمس کنه و قلب شما رو شاد کنه و یک اشتیاق، یک شوق و ذوق تازه‌ای رو از کلام خداوند، از این سفره پربرکت عیسی مسیح همگی ما با همدیگه بخوریم و جانمون تازه بشه. آمین. آماده هستید؟ آمین. خدا رو شکر. خدا رو شکر برای وجودتون عزیزان. با یه داستان میخوام شروع کنم این پیغام رو. میگن یک مرد خدایی مدتی از خدا چیزی نمیشنید، چیزی دریافت نمیکرد، چیزی نمیدید. احساس میکرد که خدا ساکته و هیچ خبری از آسمان برای او نبود، هیچ پیغامی نبود، هیچ کلامی نبود. با تمام چالش هایی که تو زندگیش داشت، یه روز میگه خداوند من طاقتم تمام شده. چرا نمیخوای حرف بزنی؟ چرا چیزی نمیگی؟ اصلا خداوند نه نصیحت میخوام، نه موعظه میخوام، نه معجزه میخوام. یه نشونه بده اصلا من ببینم منو میبینی؟ اصلا هستی؟ اصلا چشمای تو منو میبینه؟ خداوند من کجای این هستی هستم؟ میگه من اینو به خدا گفتم و مدتی گذشت، رفتم جنگل. میگه تو جنگل چشم خورد به یه درختی، دیدم یه نور کوچیکی داره از این درخت میاد بیرون. و یهو به خودم گفتم نه توهمی شدم، این نوره چیه؟ گفتم نکنه مثل موسی منم دارم حالا یه ملاقاتی میشم، یه نوری، یه آتشی، چیزی میبینم. میگه بعد در قلب خودم شنیدم که یه صدایی به من گفت مگه منتظر نشونه نبودی؟ من اومدم. من اون نشونه تو هستم. تو دنبال نشونه بودی که ببینی من تو رو میبینم؟ من اومدم. میگه بعد به خودم گفتم صدای خودم بود، صدای خدا بود. در جواب به خودم گفتم بابا من مدت‌ها پیش منتظر این نشونه بودم، چرا الان؟ چرا اینقدر دیر؟ و میگه همون صدا با آرامی به هم گفت ببین، چون تو الان آماده شنیدن هستی، برای همینه که من الان سراغ تو اومدم. برای همینه که من الان با تو حرف میزنم، چون تو قبلش آماده نبودی. چون اگه با هم حرف میزدم باز متوجه نمیشدی. تو اون آمادگی رو نداشتی برای شنیدن من. و شاید عزیزان ما هم تو زندگی هامون خیلی وقتا خدا با ما حرف میزنه، ما آمادگی شنیدن رو نداریم. این سکوت خدا به خاطر حرف زدن خدا نیست، یه وقتایی به خاطر نشنیدن های ماست. یا شاید اگر خدا سکوت میکنه میگه اگه من بهش بگم که الان نمیفهمه. دیدی بعضی مادرها میگه بچه است الان چی بهش بگم؟ میگه بذار بزرگ شه بهش میگم. نه، انگار آمادگی شنیدن رو نداره. و ما این رو در رشد روحانیمون هم داریم. یه وقتایی چیزهای خدا به ما نمیگه، نه اینکه دوستمون نداره، به خاطر این نیست که ما رو فراموش کرده یا نمیبینه، فقط به خاطر اینکه ما آمادگی شنیدن رو نداریم. خدا وقتی موسی رو انتخاب میکنه، بعد از 80 سال سراغ موسی میره. من فکر میکنم انگار موسی 80 سال آماده نبود که خدا باش حرف بزنه. 80 سال نمیتونست صدای خدا رو بشنوه. بعد از 80 سال خدا سراغ موسی میره. داستان موسی رو همه شما میدونید. اسم موسی یعنی از آب گرفته. مادر موسی زن ایمان بود و به خاطر ایمانی که داشت بچه رو در سبد میذاره. داستان رو همه شما میدونید. و این زن به خاطر ایمانش به خدای پدران ما، به خدای ابراهیم و اسحاق و یعقوب، این بچه رو در رود نیل میذاره. این زن ایمان داشت به خدای پدران، چون اون موقع هنوز اسمی خدا نداده بود به قوم و اینها خدا رو به این اسم میشناختن، خدای پدران ما، خدای ابراهیم و اسحاق. و این بچه رو میذاره توی آب. و داستان میدونید دختر فرعون موسی رو پیدا میکنه. موسی بزرگ میشه در کاخ فرعون، میفهمه که عبرانیه و بعد ظلم فرعون رو میبینه نسبت به قومش. بلند میشه میره یه مصری رو میکشه و طبق قانون اون موقع هر کسی که یه مصری رو میکشت بحثی کشته میشد. و موسی لو میره، میفهمن که موسی کشته و موسی فرار میکنه، از کاخ میاد بیرون، میره دختر یترون رو میگیره و در بیابان چوپانی میکنه. موسایی که سرنوشت زندگیش اینطور میشه. موسایی که در یک زندگی لاکچری بالا شهری بود. به قول خیلی میگه آقا قبل ازدواج ما این بودیم، قبل مسیحیت من این بودم، قبل از انقلاب، قبل از مهاجرتم من اینجوری بودم. یه زمانی ما هم برای خودمون برو بیایی داشتیم، اینو میخوردیم، اینجوری بودیم، اونجوری میگشتیم. برای موسی هم همین بود. یه زمانی منم در کاخ فرعون بودم. ولی الان چی؟ الان در بیابان. یه روزی وسط کاخ، ولی الان وسط بیابان.
شما میتونید تصور کنی که موسی به گوسفنداش حتما میگفت فکر کنم شما از همه گوسفندای چراگاه‌های دیگه خوشبخت‌ترید، چون شبانتون تحصیل کرده کاخ فرعونه. یه زمانی به قولی وزیر و وکیل دورمون بود، الان 4 تا گوسفند دورمونه. شاید با خنده میگفت، شاید میگفت ای بابی ما به کجا رسیدیم، به قول بعضیا میگه ای پیشونی کجا میشونی. شاید موسی برای خودش حرف میزد، آخه 40 سال زندگی تو کاخ، الان تو بیابونی. موسی خدای چی شد؟ برای خودمون برو بیایی داشتیم، توی شرایطی بودم ای خدا من چه اتفاقی افتاد. مادر من میگه وقتی تو به دنیا آمدی من تو رو تو رود نیل انداختم، نجات یافتی، همه مردن ولی تو نجات یافتی، همه غرق شدن ولی تو رفتی تو کاخ فرعون. مادر من زن ایمان بود، منو با ایمان به رود نیل داد، ولی تو بغل گهواره نرم کاخ فرعون بزرگ شدم. کو این خدای پدران ما؟ کو این خدایی که مادر من میگفت خدای ابراهیم و اسحاق و یعقوب؟ چرا کاری نمیکنه؟ مگه شرایط قومو نمیبینه؟ چرا سکوت کرده؟ چرا حرفی نمیزنه؟ چرا اصلا من تو بیابونم اگه خدا برا من رویا داشت؟ بابا 40 سالم من که دیگه پیر شدم. و موسی که میتونه پر از سوال باشه، یه ما دو ما تو کاخ نبود، 40 سال، یه عمر زندگی تو کاخ بود. خدا چرا اینجوری شد؟ یا شاید اصلا خودش محکوم میکرد، میگه موسی چیکار مصری داشتی؟ بابا ول میکردی، دنبال در سر میگشتی، رفتی مصری رو کشتی، همه فهمیدن، از کاخ اومدی بیرون. ولی از یه طرفم شاید غیرتش اجازه نمیداد. چطور میتونستم ساکت باشم؟ قوم من داشت درد میکشید، من وسط کاخ لاکچری داشتم زندگی میکردم، دلم به درد میومد وقتی میدیدم قوم چطور داره درد میکشه. چی کار کنم؟ شد موسی که پر از سواله، چرا اینطور شد؟ خدای چرا با من حرف نمیزنی؟ چرا علامتی نمیدی؟ چرا نشونه‌ای نمیدی؟ اصلا چه سرنوشتی بود برای من رقم خورد؟ و خیلی چراهایی که میتونه برای من و شما باشه. برادر چرا شرط زندگی من این شد؟ چرا وقتی مسیحی شدم همه چیز بدتر شد و الان وسط بیابون گیر کردم؟ میدونید در باب 3 کتاب خروج میگه موسی گله پدرزنش یترون کاهن مدیان را شبانی میکرد، روزی گله به آن سوی صحرا برد. روزی گله رو به آن سوی صحرا برد و به حریب که کوه خدا باشد رسید. حریب یعنی منطقه ویرانی، یعنی منطقه خشک. خدا وسط ویرانی های موسی سراغ موسی رفت. موسی شاید در کاخ قابلیت شنیدن و این ملاقات رو نداشت. خدا وسط خرابه های موسی رفت سراغ موسی. خدا وسط ویرانی های موسی رفت سراغ موسی. خدا وسط منطقه خشک موسی رفت سراغ موسی. موسایی که معنی اسمش از آب گرفته ولی در منطقه خشک داره زندگی میکنه. حریب یعنی ویرانی، یعنی منطقه خشک. ولی خدا چرا الان اومدی؟ چرا الان؟ من که دیگه پیر شدم، من که دیگه به کارت نمیام. ولی خدا انتخاب میکنه در این زمان سراغ موسی بره. در کتاب خروج باب 3 در آیه بعد میگه که در آنجا فرشته خداوند از درون بوته‌ای در شعله آتش بر او ظاهر شد. موسی دید که بوته شعله‌ور است ولی نمی‌سوزد. میدونی سوختن بوته طبیعی بود، چون تو اون زمان و تو اون منطقه آفتاب سوزان بود و برای موسی زیاد عجیب نبود که یه بوته‌ای داره میسوزه وسط بیابون. خیلی راحت میتونست موسی از کنار اون بوته بگذره. ولی موسی یک چیزی درونش بود که باعث شد نسبت به این بوته مایل بشه. و من فکر میکنم اشتیاق موسی بود، شوق موسی بود، منتظر بود. موسی میدونست که خدا براش خواندگی داره. موسی میدونست که خدای پدرانی که منو وقتی نمیشناختمش نجاتم داد تو رود نیل، الان که میشناسمش و انتظارش رو میکشم یه روزی سراغم میاد، یه روزی سراغ من میاد. و این انتظار به موسی هوشیاری داده بود، هوشیارش کرده بود. وقتی آتیش رو میبینه صبر میکنه و نگاه میکنه، متوجه میشه که این آتیش طبیعی نیست.
میگه مایل به این آتش شد، رفت به سمت این بوته. یه لحظه طلایی، اون سکانس زیبای یک فیلم، همین قسمت زندگی موسی که موسی مایل میشه، این لحظه طلایی به سمت بوته میره. و در حینی که داره به سمت بوته میره، میخوام چند لحظه برگردیم به چند تا آیه قبلتر که موسی منتظر خدا نبود، نموند و رفت یه مصری رو کشت. به خیال خودش فکر میکرد که آقا من دور برم وکیل و وزیر و یه 4 تا برو بیایی داریم دیگه، من بعد رهبر قوم بشم، من داور بعد بشم، من یه 4 تا آشنا دارم تو کاخ بتونم این قوم خودم رو آزاد کنم. میزنه مصری رو میکشه. موسی بدون خدا شروع کرد ولی خراب کرد. و خیلی اشتباهاتی که شاید شما به خودت میگی چرا من اون کارو کردم؟ اصلا چی شد؟ چرا من اون لحظه فکر نکردم؟ و همین سوال بیابون تو شده، مثل موسی. چرا من اون مصری رو کشتم؟ آقا ول کن موسی، دنبال دردسر میگردی؟ بذار 4 تا آشنا بازی یه جوری درش میاری دیگه، رهبر میشه یه طریق دیگه. چرا خودت شروع کردی؟ چرا بدون خدا شروع کردی؟ به خودت میبالیدی، به شرایط خودت، به کاخ خودت، به تحصیل خودت، به اینکه من از همه تافته جدا بافتم، من تو کاخم و همه تو بیابون. و این غرور باعث شد موسی تو اونو بکشی. و شاید این سوال توه، چرا من این کارو کردم؟ خدای چرا اون موقع به من نگفتی؟ چرا جلوی منو نگرفتی؟ چرا این قدم رو برداشتم؟ چرا این ازدواج رو کردم؟ چرا این حرف رو زدم؟ چرا گل به خودی زدم؟ همه به من میگفتن نکن ولی من کردم. به قول اون آهنگه میگه همه گفتن نه ولی من کردم. آقا همه که گفتن چرا من این کارو کردم؟ چرا این قدم رو برداشتم؟ و این چرا زندگی توه. ولی خدا چرا اون موقع سراغ موسی نرفت؟ چرا خدا زودتر نجاتم ندادی؟ چرا همون اول؟ الان آخه الان خدا دیگه دیر شده. اصلا چرا اومدی؟ به قول اون شعر معروف آمدی جانم به قربانت، ولی حالا چرا؟ خدا یه ذره دیر نشده؟ چرا الان داری علامت بهم نشون میدی؟ چرا الان داری بهم نشونه میدی؟ اصلا دیگه به کارم نمیاد، با جوونیم رفت، عمرم رفت. قبلا سرحالتر بودم، شرایطشو داشتم. دیگه الان به دردت نمیخورم. شاید خیلی‌ها بگن آقا اصلا خدا نشونم بهمون بده دیگه به دردم نمیخوره. کجای دلم بذارم اونو دیگه؟ کجای زندگیم بذارم؟ و موسی بهترین شخص در سن 80 سالگی داره این تجربه رو میکنه. خدا اون موقع که تحصیل کاخ مصر رو به قولی اون تحصیلاتی که داشتم و بلد بودم و هوشم بهتر بود، اون موقع می اومدی سراغم، نه الان که دیگه 40 سال گذشت تو این بیابون. و من فکر میکنم جواب خدا اینه، چون اون موقع آماده شنیدن نبود، چون اون موقع نمیتونستی بشنوی منو، چون سرت گرم بود. اگه میگفتم هم نمیشنیدی. بوته که هیچ، کوچرم با آتیش میکشیدم باز متوجه نمیشدی. نه؟ و چقدر عزیزا ما هر روز از کنار این بوته‌های خدا میگذریم، از این علامت‌های خدا میگذریم و متوجه نمیشیم، چون انتظار نداریم، چون اصلا مشتاق نیستیم، فقط یقه خدا رو گرفتیم ولش هم نمی‌کنیم. یه چرا میگیم؟ چون هیچ هوشیاری نداریم، چون این شوق و ذوقی نداریم، اشتیاق نداریم. و هی ادامه میدیم به این بیابان، هی قرقر میزنیم، قرقر میکنیم، هی زدیم به بیابان، رفتیم جلو. ولی موسی میدونست که خدا براش برنامه داره و این اشتیاق و انتظار رو داشت. خدا از قبل وعده آزادی رو داده بود در پیدایش به ابراهیم. اگه خدا بهت گفته ایزان، منتظر باش، حتما خدا برات انجامش میده. اگه علامتی گرفتی، مطمئن باش خدا به وقتش سراغت میاد. اگه اون علامت گرفتی برات میرسونه، به مقصد تو رو میرسونه. اگه منتظر علامتی، در هوشیاری بمون. خدا این کار رو برای تو، در این انتظار بمون، در این اشتیاق بمون، در این شوق و ذوق بمون. منتظر خدا باش و این انتظار رو بکش. انتظار تنبلی نیست عزیزم، انتظار فعاله، منتظره، چشم به راهه. تو میتونی یه جا نشسته باشی ولی منتظر باشی. یه نفر هم میتونه تو زندان باشه همینجوری برای خودش، یه زندانه دیگه، الان میره. نه، یه انتظار داریم نفسانی، یه انتظار داریم روحانیه، یه صبری داریم. یه کسی که تو زندان صبر رو میکشه، یکی از نه، صبر ثمره روح القدسه. اون صبریه که از خدا میاد.
و تو این روزگاری که ما داریم زندگی میکنیم انتظار کشیدن خیلی سخته. ما در دنیای چت جی پی تی هستیم، اصلا نمیذاره فکر کنیم، حتی فکر کردن رو از ما گرفته. سریع جواب بده، سریع. ولی خدا میگه منتظران من خجل نمیشن. داوود میگه برای خداوند انتظار بسیار کشیدم و او مرا بالا کشید. مشتاق خدا باش، تشنه خدا باش، برای خدا اشتیاق داشته باش. امروز من نیومدم میگه انتها رو بگم، این پیغام وسط راه، کم نیار، بمون. موسی بمون تو اون گله ای که خدا به رویای دیگه ای داده، ولی این گله چیه؟ اصلا قرار این نبود. اصلا این گوسفنده قرار نبود پیش من باشه. اصلا برنامه این نبود. اصلا ایمان من در این حد نبود، بیشتر از این بود. موسی صبر میکردیم، نمیرفتیم و وسط مصری رو نمیکشتیم، اشکال نداره، شد دیگه، شد. ول کن گذشته رو، ول کنیم مصری رو. مصری رو 40 سال پیش کشتی، هنوز جسدش رو شونته، هنوز داری با خودت میکشونی این گذشته رو. چرا این کارو کردم؟ چرا مشورت نگرفتم؟ چرا حرف دیگران رو گوش ندادم؟ اشکال نداره، شد. از این بوته که خدا میخواد بهت نشون بده عقب نیافت. در باب 3 آیه 4 میگه وقتی که خدا دید موسی داره به سمت اون میاد، میگه با موسی حرف زد. میدونی وقتی خدا اشتیاق موسی رو دید، وقتی شوق موسی رو دید، وقتی مایل بودن موسی رو دید، موسی اونجا سراغ موسی، اونجا حرف زد. خدا با موسی شروع کرد صحبت کردن، چون اشتیاق موسی رو دید، چون قلب موسی رو دید، چون انتظار موسی رو دید و این لحظه طلایی رو موسی از دست نداد. اگه قبلا گذشته رو از دست دادم خداوندا، اگه منتظر تو نبودم، اگه خارج از برنامه تو رفتم، یه اشتباهی کردم، ولی این لحظه طلایی رو خداوندا اجازه نمیدم از دست بدم، چون من سالها منتظر تو بودم، روزها انتظار تو رو کشیدم خداوندا، تا به من علامتی نشون بدی، تا به من نشانه نشون بدی. عزیزان اگه کسی مشتاق شما نباشه، شما به دیدنش میرید؟ اگه شما مشتاق من نباشید برای دعوت به خونتون، من خودم سبک نمیکنم، حقیقت نمیام. نه، باید یه اشتیاقی باشه. خب خدا وقتی برای خدا اشتیاقی نیست، شوق و ذوقی نیست، فقط قرقر و شکایت و یق خدا رو گرفتن، که بوته روشن نمیشن. امشب من اومدم به شما بگم، نمیدونم کی، کجا، چه ساعتی، ولی خدا بوته رو برای شما روشن میکنه. ولی باید انتظار بکشی، باید اشتیاق داشته باشی، باید شوق و ذوق داشته باشی. این یکی از نشانه های قوی روحانی اشتیاق داشتنه. میگه فلانی چقدر شوق داره، چه ذوقی داره. حتی کلام خدا میگه با اشتیاق خدمت کنید. شما کنار هر زن و مرد خدا بشینی، یه نشونه در همشون میبینی، اشتیاق، مشتاق بودن. و حالا همین موسی که مشتاق خدا بود و بوته رو دریافت و با خدا ملاقات کرد، در تثنیه 4:29 میگه ولی از آنجا یهوه خدای خود را خواهید جست و او را خواهید یافت، به شرطی که او را با تمامی دل و جان بجویید. به شرطی که او رو بجویی، مشتاق او باشی. چون من مشتاقش بودم و تجربهش کردم. موسی داره میگه، موسی که مغرور بود در کاخ در اون 40 سال و این غرورش اجازه نمیداد که بشنوه، اجازه نمیداد که دیگری او رو کمک کنه حتی، چه برسه به خدا. و همین موسی وقتی تورات رو می‌نویسه میگه روی زمین هیچ کس فروتن‌تر از موسی نبود. نگاه موسی نیاز داشت در اون 40 سال هر چی که از دنیا بود رو بگه ای بابا رفت، من خودم دیگه، نه کاخ به دردم میخوره، نه پوزشو میتونم به جایی بدم، نه تحصیله به دردم خورد، نه اون لباسهای لاکچری که پوشیدم تو کاخ فرعون، نه غذاهای خوشمزه و نه اون دکترا و وزیر و وکیلی که دورم بودن. من شدم و 4 تا گوسفند. پیشونی کجا میشونی؟ بیا وسط بیابون نشستیم، حالا همه با هم دور موسی. ولی موسی ما ملاقات کرد.
اشتیاق موسی او رو رسوند به رؤیایی که شاید روزی مادرش بهش گفت. موسی، خدا تو رو انتخاب کرده. و در حریب زندگیش خدا سراغش اومد. در ویرانی ها خدا سراغ موسی اومد. در خوشسالی ها خدا سراغ موسی اومد. مریم وقتی دختر فرعون میگه برو یک زن عبری بیار، مریم بود و مریم حتما برای موسی تعریف کرده. و همین مریم با قوم میاد بیرون بعد از دریای سرخ، کل میکشه، دف میزنه. حتما مریم برای موسی صحبت کرده بود. موسی، تو با بقیه بچه ها فرق میکردی. شاید مادرت، پدرت بهت گفته تو وقتی به دنیا آمدی این بودی، تو وقتی به دنیا آمدی این شدی، تو بچگی اینجوری شدی، تو فلان معجزه رو تجربه کردی. هممون یه چیزی داریم. من وقتی به دنیا آمدم دکتر به مادرم گفت خانم فلانی شما تا 7 دقیقه دیگه زنده ای. مادر من هنوز زنده است و اون دکتر مرد. میدونی؟ یه چیزی بوده برات، یه تجربه، یه رود نیلی داری، یه خاطره ای داری و الان میگه خدای ولی چی شد اگه تو منو خوندی بیام اینجا؟ ولی قبلش خدای خیلی بهتر بودم. ولی سلیمان چی میگه؟ اگه بتونم این آیه رو پیدا کنم، سلیمان در امثال میگه نگو چرا روزهای گذشته بهتر از این روزهاست، چون چنین سوالی از حکمت نیست. و این سوالی که ما همیشه از خودمون میپرسیم. این روزهای گذشته خیلی بهتر بود. خدا میگه این سوال از خودت نکن، این از حکمت نیست. میدونی چون گذشته خوب و بدش هم گذشت. میگه گذشته ها گذشته، به فکر آینده باش، گذشته رفته برنگشته به قول معین. نه، گذشته آقا تموم شد. ولی نذار این گذشته تو شوق و ذوق تو رو بگیره برای بوته که میخواد خدا برای تو روشن کنه. موسی اشتیاق داشت برای خدا و همین اشتیاق باعث شد چیزی که هیچ وقت قوم تجربه نکرده بود، اسمی که هیچ کسی نشنیده بود روی زمین، موسی برای اولین بار بشنوه. برم به فرعون بگم کی منو فرستاده؟ گفت برو بگو یهوه منو فرستاده. اولین باری که این اسم گفته میشه. خدا به موسی این اسمو میده. اگه خیلی سختی کشیدی چون قراره یه چیزی رو بگیری که بقیه نگیرن. و من تشویقتون میکنم با ما تو این جلسات باشید، چون جلسه بعد حتما در مورد این اسم یهوه میخوام با شما صحبت کنم و موسی این اسمو تجربه میکنه. اشتیاق، مشتاق بودن. نمیدونم کجای راه هستی، تو چه مسیری از زندگی هستی، چه سوالاتی، ترافیک تو ذهنت، ولی میگی رها کن گذشته رو. این لحظه طلایی رو از دست نده. این بوته رو از دست نده. این بوته با بقیه بوته ها فرق میکنه. مایل شو، به خدا مایل شو. اگه گذشته تو دزدید، به خدا مایل شو. با خدا شروع کن. اگه قبلا خودت تنها شروع کردی، مشتاق خدا باش. اشتیاقت روی خدا باشه. داوود میگه چنان که آهو برای نهرهای آب شدت اشتیاق دارد، جان من ای خداوند مشتاق توست. بذار سرود زندگی تو، این سرودی که میگه مشتاقیم، ما مشتاقیم، ما مشتاقیم، ما مشتاقیم. میتونی با من بخونی؟ مشتاقیم، ما مشتاقیم، ما مشتاقیم، ما مشتاقیم. بذار این لمس بیاد بر تو. بذار این اشتیاقی که از آسمان بر تو بیاد. خداوند مشتاقم، من محتاجم خداوندم، تشنه حضور تو هم خداوندم. میخوام این سرود زندگی من اشتیاق باشه برای تو، برای دیدن روی ماه تو خداوندم، برای ملاقات با تو خداوندم. الانی که شاید در حریب زندگی من، در بیابان زندگی من، منی که گفتن از آب گرفته شد، ولی چرا در خوشسالیم؟ امشب خداوندم مشتاق تو هم. و ازتون میخوام در همین سرودی که داره پخش میشه قلبتون رو در حضور خدا باز کنید و اسم خودتون رو در قسمت چت بنویسید، چون میخوایم این اشتیاقمون رو، میخوایم نه تنها حریب های خودمون بلکه ویرانی و حریب زندگی دیگرانی که ما رو نمیشناسن، خدای ما رو نمیشناسن، رو در حضور خدا ببریم، در حضور یهوه ببریم. حریب زندگی دیگران،
اونهایی که شاید هنوز تو کاخ فرعونن، اونهایی که هنوز شاید در بیابانن و منتظر ملاقاتن، امشب بیایم هوری به دیگران رو به حضور خدا ببریم. در این سرودی که گوش میدیم قلبتون رو باز کنید و اگر هدایت میشین ممنون میشم اسامی خودتون رو در قسمت چت بنویسید. مشتاقی ما مشتاقی ما مشتاقی ما مشتاقی مشتاقی ما مشتاقی ما مشتاقی ما مشتاقی مشتاقی ما مشتاقی